اون وقتی نارنجی و بنفش قشنگ ولی نشد نه. ژله آوانگارد روزیتا خوراکیا چایی کیک سختی کشیده روزیتا خود روزیتا برادر روزیتا دوست روزیتا کباب روزیتا زغال روزیتا دیگه چی داره لوکیشن روزیتا شما بردارین دوباره بذارین 1 2 3 به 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 فرقی داره نگاه کنه من چجوری دارم میافتم بگیر چیزا بگو دیگه واقعا میافته اومد شلوغش میکنه شاه یا جستونه روزیتا در حال تمرین برای کدبانوگری فعلا در آوردن استکان ها موفق بوده. نربکی ها رو فقط یادش رفته. چی؟ نربکی ها رو فقط یادش رفته. سنگین باشه نمیریزه از اونی پشت چینی باشه اینو میگن آب جوش بخارش تو ویدیو مشخص. فقط اون که ساحل برده بودی یاسمن من اگه کیک دلمو زد یه چیزی میخورم. خب پس چای میذارم فعلا همون آب. آره چای بس. هم بس بگی فعلا همون آبجو. آره خب من خیلی احترام گذاشتم به نظرتون. احترام گذاشتم به آبجو. خیلی میپرسم چای میخواین یا نه بگی چای ریز ندیش هنوز نمیتونن نیش بزنن. من دور موچه من بزنم خودت هر تیکر که نگاه کنی فرانک در همون حالت آمان توی سبز مجلسی یک گوشه نشستم. خب هر کس کدوم قسمتشو میخواد بگیم براتون. پروانه مال من. پروانه مال من. گردشو بده سر سونا عادت دارم. بچه‌ها من میخوام اینطوری ببرم چرا؟ پرتش کنم داخل این پشت‌خواب. اگه خوب در نیاره به من ربطی نداره. خب این پس برای روزیتا قسمت پروانه. پروانه چون نمیتونی بخوری که. خودشون به مهر. چیکار داری میکنی؟ آخریش نرسید.
یا داری گرم میکنی آماده خوردن کیک و ببین تو همینجا اصلا یه تیکه تیکه با انگشت بردم چنگال هست، چنگال آوردم. عادت دارم ستاره پیرمرده تو ذهنم پخش میشه. همش گوشت چه خودان منم فوکوس کنم مسئولیت زیاد، مسئولیت سنگین. خب بعدی ما رو شما کجا شما بدن امیرب میگه کجای کدوم کیک؟ فرقی نداره. این دو تا هستن، یکی پستاست یکی شکلات. واسه همین نصفش. نصفش آره اینجا شانس کنم. رژیمه؟ نه رژیم سنتی من این موقع خوابم کلا. شما هنو تولدته؟ نه نه منظورم تو اردی بهشتی هم؟ خیلی هم صبح زوده معدمون بچه ما تصمیم گرفتیم که برای صبحونه ترکیبی کار کنیم. کیک، ژله، چایی، سوسیس. نه عادت نداشتم با دخترم کدوم دیگه؟ کدوم چایی؟ کدوم چنگال؟ دلیل دستم کیک من کنیم. فقط چنگالتون رو روزیتا انداخت اصلا فرقی میگه کی انداخته به سوسیس به سوسیس سر نزنی؟ که موقع شام فیلم می‌بینم راحت نیست. دوربین که میاد سر اینطوری من اصلا دست به غذا ندادم. یه چیزی اگه پایه باشی من تابستونا آخر هفته هم بس میرم جنگل و جای مختلف آبشار همش لوکیشن جدید پیدا. آره بریم اگه پایه نمیاد به شما میگم. امروز اگه از اینجا اگه صبح خیلی زود نمیریم یارو بود چرا جمعه بریم که مثلا از صبح بریم تا غروب شبش بریم. میتونیم یه وقتایی بریم شب بمونیم. حالا ما وقتی یه روز اومدیم بیرون تو برنامه ها که داریم میشینیم نه یه 10 روزه بریم تو جنگل بمونیم. از اون مدل برنامه هاست که دوستای دبیرستانی میشن میگه آره بیا دانشگاه نریم یه دونه کافه میزنیم بعدش 3-4 تا برج میسازیم پولدار میشیم هیچ کاری نمیکنیم پامون رو میندازیم رو پامون. که سرچه پنیرش میبنده اصلا چقدر این ناخونات خوشگل شده رستا. چه حسی داری قرار سوسیس بخوری؟ همش گوشتی میدارم همش میشه همش میشه ببرش یکی وای آرزو کنم تو زندگی گوشت باشه. مهم نیست بیا بودنش بازم من قطع شدم پای بسری بست من اصلا نامش چیست؟ به مراد داره 27 نمیگه 27 که اصلا بودم 27 برای من نیست واقعا همش گوشت جبسی این ندارم تو دنیاش خندی چون راکارشو به من بذارم چه دوست داریم چه خواننده ای دوست داریم بچه که آهنگ بخواه 1 ساعته فقط نگه گفت ببینیم به دلیل بارندگی داریم جمع میکنیم. کاملا تولدم توی
توی طلوع آفتاب و روز آفتابی برگزار